یالا. بله. فاطمه خانم خوبی؟ سلام. خسته نباشی. سلامت. خیلی ممنون. بفرم. آشغال میشه. ایوان رو خیلی کار دار کنم که قضاوان امارات طبیعم خوابیاد رفله هر از کنه. سلام. خوبی خانم؟ خبر؟ خوبی خانم؟ یالا. سلام. خبری؟ نه بده این مخصوصی خب ما دست بتونیم
تعدادش نیرم نه؟ نه میتونم بازم نه انگار کمتر رو بیان کمتر میرم یودا ما در بشیم گرم که بگه تا ما یه دست پایین بشورم یه تایی بزنم به صورت ولیا داره بینو واز به ما گرمه نه گون زیاده نیا طوری نی نیا داخل حالا بده خودی هذا الرز نه تو بریزم کار نشد این درختیل ما نمه حرس نیکنیم سرشونه این درختیل که انسال آوردیم خود نبا سرشونه حرس کنیم این درختیل که نمی دست رو دلوتر کاشتیم فقط 70 سانت ریشنه این درختیل که 2 سال پیش کاشتیمه این ده همسال هم نمی حرس کنیم باید بالاشون کلن حرس کنیم برای خوره تنه درخت قوی او چی بخیریم دوغنو بخیریم و بریم حرس کنیم غذا آماده غذا درسته همون نهار بخیریم یه و هم این ما دورشونه این خواهشون رو برداریم که خورده منه یه حرسی خواهی حرس خوب باید انجام بید تا این تنه درخت قوی بود چه خبری دی؟ خبری نیست نهار تو ماله آماده صبح مدایی لغم بخیریم این درخت رو حرس نگیریم خوش کنیم هم تو سم نمیمونه تو سم در سم هاورمانه
زنگ زنی دو خانمی خوابی ها دیدن که خب چون بچه ها ها. کنچه خوابی ها گهلا معلومی بیا روز خواب را که 2 روز دیگه هم پس فرد ببینید رحمه که بالاخره باید بیا بوینه هم مطمئن بمونه ما ترین بسنه ضبط کنیم بنده خدا هم باش زنگ اجازه به حال خودش دیگه یا حرفش هماهنگی کن بس گفتم هر وقت خواستی بزنید
خیلی خشوین. اصلا فرمات چه یه دور
هم دوریم بزنیم اونو نه باید هر گردن هرس کنیم ولی باید چسب بسه بزنیم سرشو باید این پاکنیش رو هم کنیم باید پاکنیش رو انجام بدیم الان هرس زیم باید فردا بریم یه از چینی بسونیم یا سنپاش نوریم الان اون همسایه هم هرس کردی باید فوراً سم بزنیم نیمون همسایه هم بوده هی سم میزنه الان دیگه هرسش تموم بیه الان سم میزنه سم رو باید بعد هرس حتما سم نه همین را بهتره چیز دفعات شاخه که اشکن به آلوده نبود ما خواهم با همین کار هم بیاید سنپاش هم تویش که باید بسنه فردا باید برن چی بسون ببریم ها گرمشه یا تموم که هرس شو تموم کردیم اون قسمت بالا سالا گرده واسه این ساس نیستش که تا ماهی هرس شد ساس یه همسایه اضافه بود که دارم میشینه میبود نیستش که شد گیلم باعث بود که تنهی درن قوی بود در بوده بوده سردیم حالا سرد بعد خالد از این نزدیک چه گوی خانم یا نیا که چه؟ زنیزه صبحی که صبح نپس باید نه واقعا یکی ناراحت شد موسیش خدایی امشه هم میشه خوب بعض مخرد همون فکر اون بنده خدا واقعا پیرزن تا این پیرمرد برو در کنه اذیتی بود تا بخوای بسه نه بتونی واقعا یک کار ثوابی کنی همین ولی شرایط قانونی هم داره باید از کارشناس بهزیستی کارشناس منظورم باید ببینید تایید کنه از نظر قانونی ما بخوایم سرپرستی بوده بیاریم مراحل قانونی هم باید انجام بدیم از نظر کارشناس دادگاه و مراحل باید اون کاراش هم بیان ثبت کنن که ده مشکلی به وجود نیاد یا خدای نکرده اون یه بچه مثلا اتفاقی پهنن تیمون مثالی زن خدای نکرده یا چون مثلا کسی نخوده ما باید عنوان بچه‌مون موجوده سرپرستی شیخون بوده بگیره مراحل قانونی هم میگم داره و شاید او پیرزن بنده خدا نونسته بود باید ثبت کنین مثلا از نظر کارشناس بهزیستی دادگاه اینا فکر کنم یه مراحلی داره حالا بیا تا بیا بوینه من نمی‌ایم ان شاء الله فردا یه رومه پس فردا یا خدا اما اینه بو بالا همین باری چسب هرس دارم بسون بیارمش یه ذره چسب راحتی می دلشر خوش نو سرشون آبادی
همونش پشت یه ماه داشته باشه باور بکنه این ماه داری کارا کنی ها Was hier ist Sanchez? Ah. Hier ist Sanchez. همه شهر هست یا نه؟ ما هر رو انجام دیم مثل چطوری؟ مثل سلام مثل خوبی؟ یالا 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 مثلا چه خبر؟ سلام خوبه هلو چطوری؟ چه خوبی؟ ما ورزش کنیم ما ورزش کنیم تا داخل رو بشه بعد از وقت بالا کلاس هم هستین؟ حسن نبود سلام الان که حرست تموم آبی؟ بله حرست تموم کردی؟ هرس تموم ها تموم؟ خب برد فیکس هر 20 لیتری؟ هر 20 لیتر هر 20 لیتری یه 200 سی سی یعنی اندازه 200 سی سی حالا ما بیشتری زنم باید بزن حتما باید بزن حتما که درخت بین نره درخت قارت نگیرش ویروس نزنش باید انشالله فردا باید بریم بعد از برد فیکس بله یه 4 روز ده خب خب 4 روز ده درست حتما یه 100% ها درست مثلا انت برو 4 روز ده درست این سهم بعد از 4 روزه این روغنه روغنه یعنی یه هفته ده ها روغن امولسیون امولسیون روغن ولچه خب با باید بزنیم با این سهم مخلوط کنیم ها یه 2 قاشق به سهم 2 قاشق از این سم ها و یه نیمی و یه نصفش اکنیم 20 لیتر درست خب ایزنی بعد از برد فیکس بعد از برد فیکس یه 4 روز ده خب درست حتما این روغن باید بزنی بعد از 4 روز اینا هم مال بعده با اولین اوین خونو اینو یه هیومیک اسید اصلی مکزیکی ها یه باید ما موقع آبیاری درخت یک مایده اولین او استارت اولی اوخی رسی برد دوی بها ها این هم کود سویس جلئی اینو ها کود سویس جلئی از اینو درست. با او هیومیک به اندازه خمسی تیگم بعدن ماشاءالله تا قاطی کنی سی اولین او استارت حالا تو قربونت یه ذره چه به ما هم یه چسب این هست هم یه هم مال چنه خیلی نگاری وسیله سیدی این هم مال ضد تشنج درخته آمونیکه موقعی همون فصل آمونیاسیده اویوری درخته همون موقع هر موقع دلت یه مثل یه قهوه تری اینه که آدم استفاده یه همون یا طوریه سزای خوش یه ما یه دنبال چسب برسه گشتیم نستیم گفتن یه مقدار شبون تا حالا کار دست در نکنه چسب بدار تو خود چی که ما ساد جنس تقلبیه یعنی ما هر چیرین فیه ناره خب یه خوری دست در نکنه پیو باید همینطور باید بزنیم سرش مازیاتش بس سکت زیاد همین نقطه دیم سر شو خوش سفتی بود خوش سفتی بود یه اصلیه نه مثل اینجوری پارسولی چاردیمی ها دست در نکنه کجا ببینید چسی یه جوری تو بنیش چسی نه حالا ما خب فقط یه دقیقه چه بوسی سیکو بیان سیکو تا سیگون بیا تا یه سیگون بینی یه ذره ایمانی تا یه خورده خنه بجره دوان یه قطعه دون سریش دوباره یه سری زده سری خب ممنون دست در نکنه با اجازه قربانم سلام بسه کار نداری؟ خدا باش رو با اجازه یه وقتی چماوی بسه در خودمون ماشیه بس یه بوی خورده خاک کنی قاطیش خاک نه
بهتر واسه سفت بود. حالا گردول هم هرس کردی یا نه؟ گردول هم هرس کردی؟ طوری نی حالا نور یه مایده گم طوری نی اصلا گرمه. بله چش حتما خورده چسب هرسه البته این بایمگر نیاز نه گرد ولی خورده ما تنونی هرس که من هرسی کنم خاطر که خوشنه بونو باید یه خورده با انگوش دی داخل دیسن بگیرش دمارش نکن یه هرسی کنم ایرو خب ایرو این نبینی این نقطه نه سی کن این نقطه که بعد اوش نه بالا تا که لحظه این نقطه باید بزنی ایرو بذار کم بزن یا خب یکم حالا یه دقیقه بتاخشه بگیر بس یه ذره حالا نه حالا فوراً نزن چند ثانیه بعد دست میتونم یه نقطه بذار کم بذار که پیشن دست بکش قشنگ کم بذار مزارتش نه دست اصلا بولا که برام مغزش ها حالا بهش بعدا تا یکم ده یه نقطه دوباره بعد اون نقطه یه نقطه میت اشاره که ده پنج متر بی تا اینا در ردیفی باید بریم زیاد اینه میخوای خورده اینه بس اصلا زیاد نیخواه نه زیاد ایزنی کمتر بزه ها کسی ما داشته مازش خیاسه ما بیفو اینا ما کنترل داریم میگه لا رنج معلوم باید حرسشون رو دقیق انجام بدیم
تنه باید قوی و بیان زیاد روشیه در همین ایرو با مواظب بگیرش خیلی محکم عالیه قطعا هم بذارید که والا در کارشناس اومد دیگه هم که کار که هستی که خوب بوده سرشان با این کار انجام بید ما هم این وقت تمومه این وقت هم برای خشک اینو نمیره بزنید تا بکنه خب بیامسون این هم ها خب تو چه کنی قیچی نه قیچی نمیده گوشه واسه منه که روی سخت اما این زم بتشیشون اونه باید سرسی میشون به تایی لازم اینه ایکین اینه ده اینه تشیشونیم ده اینه با ها دمه ده بازتون نزدیکین شو که تماشی دیر بیارم شو اونه بوی بالتر اونه بوی وسط تشه شمون تا میده بیار چه همون Ódio.
میخوای بیاری تو زمینش بجای سامنے چی بود باید کاری که تا 25 باشه برام کنسول شده یه پاسو به یه همسایه بنده خدا بخوای پاسو بهش پارسمون های میان شده برا هیا بیا ایلو اوی خان تشنشونه تشنه که دست دامی بنده خواهی پاسو بهش آقا خسرو خدمت شما دستم دیوان میارو دستم نمیشینی دستم یا علی درخته دی خواب پاک شدی کنین ده اونو باز کنم من خیلی دست باید دورشون از صبح هست و کلن راست کنی با کلن کلی که پاکنیش کنی تمیزی خواهش باید برده نیخواد دستش دست نیخواد فهمیدی چسب نمی کنم؟ زرمو برده باید تیشه زرمو کلوچی نه باید کلن بیو
این موقعی که نیست تو سر شیدنی یا نه؟ ها غذا دامست. دندون دامست دونه دامست. بینه بچه. او چی من تیش؟ این داخل بی چی که تو دانو. دامست. صوبی دامست. Jesus. ساز بزن بشو باغبونی خیلی درخت خیلی کاری بره اذیت کنه سخته. اسم داره باغبونی اسم باغ خیلی هزینه داره تایی بعدی زن کنی که درایتون نیاز شخصش بزن درایتون تا تو باید میگم زن یک بزنی آمونش کنی تیم کاری تا تیم بپچه بارون صبح برایم همین سنپاش نیوری سنپاش بسونی خودی بعض همین سبزیجات بیاری با مترش هم کنی خوری پنس هم بسونی بیاری با پنس رو دیگه میسونی تو این لپتاپ بکنیش کنی کورتاش کنی امادهش کنی موزت خرابش کنی نه خطی بیره نیرزی دوشه که پنس زیدیم ما ترکتور شوخ میشه بزنیم کورتاش راست کنیم و پای فنس یزنیم و بعدا بعضی ریزیم وکیلن سیمان داشت شهر هم موقعش کاری کردیم از آن گمو بی ده ها درسش تو سیمان بچه در نی خیلی خرابه درسی تو این داشته بود تا موت کنم همین رنگ بزنیم اینده با خودوه یه بار دیگه بزن سرمون رو یه بار داده سرمون نیه خواه نه اینده بزن نزه این نه اینو بیم یه بار داده سرش ساس به حرس مخصوص خشوی آسن روغنه بارون هم کمده چشونی
من او آشپزی رو این زمینه که میشه سر رو دست بود میکنه نه چه آشپز زم کنه تو جنب لاس نام دست وازت میکنه اون نه من نتسنه ساده ببینید بچا تو باید بکشی شروع صادق کنیم فقط شامل رو میرس بیتا قضات رو بیر Thank you.